سلام علیکم برادران و خواهران عزیز. امروز ما با شما بعد از یک سال امضای رسمی ائتلاف نیروهای مخالفین که همزمان سابقه خیلی بوی هم دارد این ائتلاف سپری می شود و در این روز ما پیمان ملی تاجیکستان را یک سال مقدم امضا کردیم و آن را در عرفه 27 سالگی استقلالیت دولتی تاجیکستان امضا کرده بودیم و این روز آن روزی است که معروف در تاجیکستان معروف به آشوب حاجی علیم نظرزاده است و ما از همین روز 4 سال با این واقعه دهشتناک سپری می شود که بر اثر آن از طرف رژیم فشنگ ها به مراتب تاب داده شدند و ما و شما امروز در نوبت چندم است که ملت تاجیک گریزه شده از وطن مجبور است فرار کند. خب در نتیجه در طول 4 سال حکومت عملا جامعه شهروندی رو که اکنون نو پس از به اتمام رسیدن جنگ شهروندی قامت روز میکرد از سر نو کاملا سرکوب کرد. قسم اساسی آن رو پس پنجره برد و قسم کوچک آن مجبور به فرار از وطن شدند و یک قسم دیگر آن را هنوز از روزهای اول به امضا رسیدن سازشنامه صلح و به وطن برگشتنشان با هر بهانه قتل عام کرد. سال گذشته در رسم افتتاح پیمان برادرمان تیمور در اینجا قید کرده بود که این ائتلاف امروز تأسیس نشده است و این همان میراثبر همان ائتلافی است که در ابتدای سالهای 90 عصر گذشته به هم آمد و موفق شد که به استقلالیت دولتی تاجیکستان ما را آورده رساند. و خیلی که ما و شما میدونیم امروز صاحب همین مفهوم استقلالیت در برابر اون نفرانی که بر ضد استقلالیت با سلاح مبارزه می‌بردند امروز موفق شدند که خب اول که ضد استقلالیت بودند بعد از بسر قدرت با زور سلاح اومدند دریافتند که استقلالیت آن چیز خیلی بد هم نبوده است و دسترسی به تمام دارایی ملت را پیدا کردند و امروز ایشان صاحب چنین مفهوم‌های مقدسه به مانند استقلالیت، وطن، ملت، وحدت شدند و اون گفته که برادرمان تیمور گفتند واقعا امروز همه اون مخالفانی که همه اون نفرانی که یا خودشون برای استقلالیت مبارزه می بردند یا هواداران اون نفران امروز همهشون یا در زندانند یا در غربتند یا به قتل رسانده شدند و اون چیزی که گفتند تیمور واقعا امروز همه اون نفران چی در پیمان ملی هستند و چی بیرون از پیمان ملی اون برادرانی که واقعا برای استقلالیت یگان هم جان نثاری کردند و اگر جان نثاری هم نکردند اواخای استقلالیت بودند همشون مجبور به فرار از وطنند و قسم کوچک آن پارسال در همین جا پیمان ملی را امضا کرده و من امید دارم که در همبستگی با همه ما قادر خواهیم بود که همه همین برادرانی که امروز استقلالیت کشور را میخواهند و آن را نمیبینند به هم میآیند و ما با سر بلند به وطن صاحب استقلال خود برمیگردیم.
اکنون اجازه دهید طول چند دقیقه از برد و باخت پیمان ملی تاجیکستان در طول این یک سال فعالیت با حضور شما و تماشابینانی که این لحظه با ما هستند پیشکش تمام هموطنان گردانم. اولین اقدامی که پیمان ملی تاجیکستان از روز تأسیس یابیش انجام داده بود، این در سال 2018 شرکت خیلی فعال و نظررس در کنفرانس سازمان امنیت و همکاری اروپا در همین ورشاوه بود که در مجموع در این همایش ما اعضای پیمان ملی تاجیکستان زیاده از 30 برآمد داشتیم. 2 ساید ایونت گذراندیم. در چارچوبه همین نمایش ما هیئت رهبری پیمان ملی تاجیکستان با نمایندگان 15 دولت عضو سازمان امنیت و همکاری اروپا دیدار و گفتگو داشتیم. پس از ختم کار کنفرانس، هیئت پیمان ملی تاجیکستان با انستیتوت تحقیقات و استراتژی نزد حکومت پولند دیدار و گفتگو داشتیم. در سال 2018 در ماه اکتبر پیمان ملی تاجیکستان در آلمان یک گرد همایی اعتراضی را گذرانده بودیم. شرکت 15 نفره هیئت پیمان ملی تاجیکستان با رهبری رئیس پیمان در کنفرانس بین المللی معروف به همایش سالانه مسلمانان فرانسه در لبورژه فرانسه، شرکت هیئت پیمان ملی تاجیکستان در همایش بون و واخوری با گنوشی، لغو کنفرانس تبلیغاتی حکومت علیه مخالفین و از جمله علیه حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در استانبول ترکیه، شرکت هیئت پیمان در مجلس حقوق انسان در ژنو در ایول سال 2019 و ملاقات با سازمان ها و شخصان علیحده در چارچوب این نشست، سفر هیئت شورای پیمان ملی تاجیکستان به دولت شایگری نروژ و دیدار و ملاقات با مقامات دولتی این کشور و با ریاست کمیته هلسینکی نروژ در اسلو. در پی آن در خود همین شهر شرکت خیلی موفق اعضای شورای رهبری پیمان شرف الدین گدای و روشن تیموریان در همایش بین المللی با شرکت چهره های مطرح در سیاست بین الخلقی. در تاریخ 19 می کانال یوتیوبی پیمان ملی تاجیکستان رسما به کار شروع کرد و خیلی شاهد شدید صحبت رئیس پیمان ملی تاجیکستان با هموطنان چندین بار در این کانال دایر گردید و دیگر اعضای رهبریت رهبریت پیمان ملی تاجیکستان نیز از همین کانال با مردم ملاقات داشتیم. خب امروز تعداد تماشابین این کانال به 1.5 میلیون نفر رسیده است. در ماه فوریه سال 2019 با تشبث اساسیاسیون مهاجران آسیای مرکزی در اروپا کنفرانسی بین المللی در موضوع آسیای مرکزی اصلاحات سرکوب و افراطگرایی برگزار شد. در جریان این کنفرانس با تشبث رئیس اساسیاسیون محترم هیلان جان یعقوبوف نیت تأسیس جایزه به نام مرحوم فیض‌نسا واحد و اعلام گردید و اخیراً 2 هفته پیش روی خط نهایی 3 نامزد برای دریافت این جایزه که به دور نهایی راه یافتند اعلان شد. واخوری هیئت پیمان ملی تاجیکستان با هیئت کلان دفتر ساخت در وینا، پیشنهاد گزارش الटरनेटिव्ی از انجمن آزاداندیشان تاجیک ایوریژن دیالوگ هومن رایتس ویژن به کمیته حقوق بشر سازمان ملل متحد و شرکت هیئت آن در حسابات تاجیکستان در نزد این سازمان در بروسل. خب فوریه 2019 رادیوی پیام رسما
به کار شروع کرد و تا به امروز حدود 134,000 عبونتچی یعنی تماشابین دارد. با تشبث تیم حقوقی پیمان ملی تاجیکستان در ماه اکتبر سال 2018 توسط 4 سازمان بین الخلقی حقوق بشر از جمله فریدم ناو و دیگران پرونده بزرگمهر عرف به سازمان ملل متحد رفت و توسط گروه کاری این سازمان عاید بازداشت‌های خردسرانه و به پایان رسید و رسانه‌ای شد. از حکومت تاجیکستان طلب کرده شد که بزرگمهر عرف آزاد و به او جبران پرداخت نماید کنند. 21 مای 2019 پرونده معاون رئیس حزب نهضت اسلامی تاجیکستان سید عمر حسینی همراه با 11 نفر دیگر باز توسط همین تشکیلات ها به همین گروه سازمان ملل ارسال گردید و امیدواریم که روزهای نزدیک تصمیم گرفته خواهد شد. اینچنین از طرف دپارتمنت حقوقی پیمان در فیسبوک صحیفه حقوق با نام حقوق من مایو پراوا تأسیس داده شد با مقصد رساندن کمک های حقوقی به شهروندان تاجیکستان چه در داخل و چه در خارج کشور. برادران و خواهران، امروز در شرایط بیرون از کشور قرار داشتنمان خیلی که از گفته‌های بالا براتان معلوم شد، پیمان ملی تاجیکستان میتواند در 3 سمت فعالیت کند و این سمت ها هم فعالیت در سطح اطلاع رسانی، فعالیت دپارتمنت کارهای خارجی و فعالیت دپارتمنت حقوقی که خیلی که شما شنیده تا حد در این 3 سمت کارهای نظررسی رو طول 1 سال انجام داده ایم البته و شاید که می توانستیم در این سمت باز هم ثمره‌ناک‌تر فعالیت کنیم. امید دارم جمع آمدگان امروز نسبت این گزارش بنده نقد و پیشنهادهای جالب ارائه می نمایند و از تمام شهروندان تاجیکستان که نیز گزارش ما را تماشا می کنند خواهش بنده همین است که فکر و اندیشه هایتان را پیشکش نمایید و برای پیشبرد کار من بعد پیمان ملی ما به مصلحت های شما نیاز داریم. از دیگر فعالیت‌های سال سپری شده پیمان ملی تاجیکستان طول این سال زیاده از 20 اظهارات و پیام‌های مختلف را پهن کرد. در تمام مسائل داغ روز ملت خود را در کنار نگرفتیم و نمیگیریم. فعالیت پیمان ملی تاجیکستان در این سمت‌ها را قضیه عضو شورای پیمان ملی برادرمان شراف‌الدین گدایف که شکر الله امروز در این نشست حضور دارد بر علا عیان شد. البته با کارنمایی مردانگی و سپردگی خود برادر شراف‌الدین که در این قضیه با هیچ چیز مقایسه شونده نیست، ولی بنده بعد روی برادرمان در همه جا میگفتم و باز تکرار میکنم که در بین یک ساختار مخالفین عموما در بین یک نهاد تاجیکان بار اول در 20 چند سال است که پیمان ملی از اون رهبریت آن از دقیقه اول نه به خود و نه به دیگران اجازه ندادیم که در این قضیه ربوده شدن شراف‌الدین گدایف، مسئله ربوده شدن شراف‌الدین گدایف رو زیر سوال بریم و به گمان یا شک در ذهن خودی و بیگانه جای باقی گذاریم. هیچ یک پیمانی در یگان جای حتی ذره هم به صداقت شراف‌الدین به آرمان‌های تمام مبارزان تاجیک شک نداشتیم و نداریم و محض از همین خاطر توانستیم با تمام نیرومان در نبرد اطلاعاتی حقوقی هماهنگی با سازمان‌های بین الخلقی، ساختارهای دولتی کشورهای اروپایی و رسانه‌های گروهی و از همه مهم با متانت و غیرت خود برادرمان شراف‌الدین موفق شدیم که این برادر امروز در کنار ما قرار دارد. البته که در برابر دستاوردها کمبودی‌هایمان نیز زیادند. کمبودی اساسی 1 سال فعالیت ما این کار نهایت سست پیمان با جوانانی که امروز در اروپا قرار دارند، با آن جوانانی که در اولوای خود مبارزان به وای رسیدند.
ما باید صف مبارزان رو ایستا جوان کنیم. بنده خودم هنوز به خلاصه نیامدم که چگونه در این سم باید کار کرد که شون در حیات جمعیتی فعال گردن و رشد کنند، ولی ما باید اندیشه کنیم، به خلاصه و عمل کنیم. وظایف دیگر پیمان این فعالیت نکردن یا سست فعالیت کردن آن در بین مهاجران تاجیک در قلمرو مشترک المنافع است. البته که شاید در این مسئله ما آن قدر فشنگای زیاد نداشته باشیم و شاید هم به خاطر بیخطری خود این مهاجران هنوز فرصت آن نرسیده باشد که ما به این عمل دست زنیم. لیکن پیمان ملی باید در این سمت ها اندیشه کند. با همین خاطر ما باید سال آینده در پی پیدا نمودن واسطه‌های تماس با مهاجران تاجیک در این کشورها رو پیدا کنیم و از جوانان خودمان که در اروپا قرار دارند نیز فراموش نکنیم. برادران و خواهران نهایت عزیز، هموطنانی که امروز ما را تماشا دارید، مطمئن باشید که راهی که ما و شما انتخاب کرده ایم این راه راحت نیست. این راه است که بسیار قربانی ها را طلب می کند و در نوبت خود این راه بسیار پرشرف است و نوابسته از نتیجه مطمئن باشید که ما در راه حق هستیم. و یک اندیشه که از بیگو هنوز در واخوری با یکی از وطن دوستان چی خیلی که میگویم پاتریوت های در همین تالار از همه وطن دوستترین یک شخصی است که برادرمون الیک پامفیلوف است. Я бы хотел на русском, чтобы Олег нас понимал. И те, про кого я хочу. Про кого я сейчас хочу говорить, все нас поняли. Сегодня много таких памфиловых таджикских граждан, находящихся за пределами Таджикистана, которые даже при желании посетить Таджикистан не могут больше 45 дней по получению визы посетить свою родину. И мы с вами, придя в Таджикистан, изменим это. То есть те наши соотечественники, которые были вынуждены покинуть нашу страну и имеют гражданство хоть российское, хоть американское, хоть европейское, какое гражданство они не имели бы, они наши сограждане, и они должны обладать всеми правами, которыми обладают граждане Таджикистана. То есть беспрепятственный въезд в Таджикистан и беспрепятственно, сколько хотят они должны иметь право жить в Таджикистане. И вечером я, встретив Олега Памфилова, подумал об этом. و همین گپ در گزارشم نبود. خواستم که هموطنان ما در کل دنیا، فرزندان ما و شما که شاید در اینجا شهروندی این کشورها رو قبول میکنند، اینها مجبور میشن به وطن خود ویزا گیرند و نه زیاد از 45 روز در وطن خود اقامت کنند و باز برای به بدخشان رفتن اجازه مخصوص دیگر را باید بگیرند که ما باید در این مسئله البته که پیمان ملی تاجیکستان حتی در همین جا استوده ما باید مبارزه بریم که از طرف پارلمنت تاجیکستان، از طرف مقامداران همین چیز به اینابت گرفته شود و به شهروندان و زادگان تاجیکستان اجازه بی ممانعت به تاجیکستان سفر کردن و زندگی کردن داده شود. تشکر از دقتتان. تشکر.